برای توجه شنوندگان عزیز این نوار یادآور می‌شوم که نمونه‌های عرضه شده اشعار همگی پیش از انقلاب بزرگ اخیر ایران سروده شده و به ناچار مهر نشان زمان گذشته را با خود همراه دارد و گاه بشارت آینده را نیز. آن جاودان. در این عمر گریزنده که گویی جز خیالی نیست، تو آن جاودان را در جهان خود پدید آور که هر چیزی فراموش است و اون دم را زوالی نیست. در اون آنی که از خود بگذری و از تنگ خود خواهی برایی در فراخ روشن فردای انسانی، در اون آنی که دل برهنده از وسواس شیطانی روانت شعله‌ای گردد فرو سوزد پلیدی را، بدرد موج دودآلود شک و ناامیدی را. به سیر سالها باید تدارک دید آن را، چه صیقل‌ها که باید داد از رنج و طلب جان را. به راه خویش پای افشرد و ایمان داشت پیمان را. تمام هستی انسان گروگان چنان آنی است که بهر آزمون ارزش ما طرفه میدانی است. در این میدان اگر پیروز گردی گویمت گردی، وگر بشکستی اونجا زودتر از مرگ خود مردی. این غزل پس از تیرباران خسرو روزبه قهرمان ملی ایران سروده شده است. تاریخ که بر باد رود رنج و سرورش، نازد به سزاوار به گردان غیورش. یک گرد که در معبد تاریخ فنا گشت، هم پایه همیدان به هزار و به کرورش. جاوید شدن گرد که جان بهر وطن باخت، پرفخر شدن خلق که خسرو شده پورش. لرزید دل شاه چه از چوبه اعدام، بشنید غریو سخن پرشر و شورش. بیمایه شدن عربده اش نزد نهیبش، بی جلوه شدن تنتنه اش پیش غرورش. او باره همت ز سر ابر جهانید، دشمن به وحل مانده همه بار و ستورش. او راه فنا رفت به چشمان گشاده، زد خنده به خصم وطن و باطن کورش. دیروز عدو سینه او خست به پولاد، امروز جهان گل بنهد بر سر گورش. در شهر شهیدان بود او خسرو جاوید، تابنده بر اطراف وطن منبع نورش.
چه اشباهیست در گردش بر این کهسار آبی رنگ؟ چه اشباهیست در گردش بر این کهسار آبی رنگ؟ گمانم از زمانی دیر می پویند و می جویند. چه می جویند؟ از بهر چه می پویند این اشباه؟ گمانم سایه هایی از نیاکانند در این دشت. از این وادی سپاه مازیار رزمجو بگذشت. از اون ره سند باد آمد، از این ره رفت مرداویج. همین جا گور مزدک بود، اونجا مکمن بابک. دمی خاموش اینک بانگ های میرسد ایدر. سرودی گرم میخوانند یارانی که با حیدر سوی پیکار پویانند. بشنو در ضمیر خود نوای جاودانی ایرانی را که میگوید به راه زندگی بایست بگذشتن. بر این خاکی که ایران است نامش بانگ انسانی، دمی پیش نهیب شوم اهریمن نشد خاموش. در این کشور اگر جبارها بودند مردم کش، از اونها بیشتر گردان انسان دوست جنبیدند. به ناخن خاره بیداد را بیباک سنبیدند. فروزان مشعل اندر دست، آوای طلب بر لب، به دژهای یورش بردند کش گنجان به دوزخ بود. به موج خون فرو رفتند، لیکن فوج بیباکان نترسید از بد زشتان، نپیچید از ره پاکان. ایرانی بذر زرین بر فراز کشوری افشاند. ایرانی مرد، بذرش کشتزاری گشت پرحاصل. به زندان روح پرجولان و تیارش نشد مدفون. به زیر سنگ سرد گور افکارش نشد مدفون. ایرانی در سرود و در سخن بگشود راه خود. کنون در هر سوی پرچم گشاید با سپاه خود. بمرد در یک شقایق زیر پای وحش نامیمون. شقایق زار شد ایران به رغم ترس ها شک ها. در آمد عصر رستاخیز مردم، قهرمان خیزد از این خاک کهن بنگاه مزدک ها و بابک ها. مقنع گفت گر اکنون مرا پیکر شود نابود، روان من نمی میرد به پیکرها شود پیدا. ز دالان حلول آیم به جسم مردم شیدا. برانگیزم یکی آتش به جان خلق آینده. مقنع شد به گور اما مقنع ها شود زنده. ستمگر بس عبس پنداش، کشتن هست درمانش. ولی تاریخ فردایی فرو گیرد گریبانش. به خواری از فراز تخت بیدادش فرو دارد. سخن در آن نمیرانم که این دم دیر و زود دارد. ولی شک نیست کآخر نیست جز این رای و فرمانش. سپاه پیش رفتند و تکامل این جوان مردان. سپاهی این چنین از وادی هرمان گذر دارد. به سوی معبد خورشید پیمودن خطر دارد. ولی هر کس از این ره رفت بخشی شد ز نور او. هم آوا گشت با فر و شکوه او غرور او. مجوی هموطن از ایزد تقدیر بخت خود. طلب کن بخت را از جنبش بازوی سخت خود. جهان میدان پیکار است، بیرحمند بدخواهان. طریق رزم ناهموار، غدارند همراهان. ناید ز آسمان ها هدیه‌ای، نی قدرتی غیبی برآید. سفره‌ای گستردن در خانه در چیند. به خواب استون که راه و رسم هستی را نمی بیند. کلید گنج عالم رنج انسانی آگه شو. دو ره در پیش، یا تسلیم یا پیکار جان فرسا. از اون راه خطا برگرد و با همت بر این ره شو. ایرانی گفت در شطی کن جنبنده تاریخ است. مشو زون قطرها که در لجنها بر کران مانند. بشو امواج جوشانی که دائم در میان مانند.
شبی دیگر برآویزم ز طاق چرخ تابنده، خیالی را که چون اختر موج اندر گریزان است. در این موج زمردفام بس در است غلطنده، در این باغی که در بسته است بس گل برگ ریزان است. همیدون سایه‌ای خاکستری رنگ و پریشانم به روی شعله می لغزم در این شبهای بارانی. هیاهویی که از لبها تراویده است میدانم که جان را آشنایی هاست با اسرار پنهانی. تو ای شاهین نیرومند بر کهسار آبی رنگ، خبر داری اگر از آتش خورشید جادوگر، مرا هم شهپری فرما شگرف و آسمان آهنگ، که تا از چشمه چرخنده گردون برآرم سر. سپاه آمد ز گرد راه یاران خیمه بفرازید، شرابی نو در اندازید در این جام زرینه. شما ای جنگ جویان جوان گر خود خوش آوازید، سرودی گرم بنوازید با آهنگ دیرینه. اون که جانش شد ز تهمت ریش در راه حقیقت، سعی خود را گو نماید بیش در راه حقیقت. تا از اول خویش را بهر بلا حاضر نسازد، کی رود کارش با آخر پیش در راه حقیقت. افتراگویان فراوانند از غوغای آنان، ره مده بر جان خود تشویش در راه حقیقت. مرگ و رسوایی و فقر و زجر در هر سو ببینی، صد طلسم از خصم کافرکیش در راه حقیقت. بدترین پستی و گیتی شیوه ناحق گرایی است، جز ز ناحقی به جان مندیش در راه حقیقت. کینه ورزی از سوی یاران عذابی هول باشد، زهر قاتل هست با این نیش در راه حقیقت. لیک انسان باش در این عرصه کن پیوسته بودی، پرگذشت و خاضع و درویش در راه حقیقت. هرچه بوجهلان به کذب خویش راحت را ببندند، ای پیامبر شو به صدق خویش در راه حقیقت. آفتابی مراست در دیدار،
دمم ساحری برانگیزد، هر دم از اختری فروزانم. نغمه ها شعله رنگ میخیزد از درون تنور سوزانم. آفتابی مراست در دیدار که مکدر نمی شود نگهش. نور را جویم من در این شب تار، سهروردی وشم شهید رهش. عمر را گرچه پای لنگ شده، لیک امید می پرد گستاخ. گرچه دل بر حیات تنگ شده، آرزو راست لیک جاده فراخ. راز بسیار و چارم ناچار، لب به راز نهفته دوختن است. و اندر این کلبه سیه دیوار، هستی من تمام سوختن است. مرزاری خوش است گیتی و من، چندگاهی در اون گرازیدم. خواستم عاشق بشر باشم، ره ندانم بر آن برازیدم. آز و ناز تو مرد میدان نیست، هرز بادی به خیره راند تو را. هیچ پاداش خوشتر از اون نیست، خلق گر یار خویش خواند تو را. به افسر شهید توده‌ای پرویز حکمتجو. سپاس بر تو که پولاد بی خلل بودی، روان چو کوره خورشید شعله ور کردی. به کارنامه ایام قصه‌ات باقی است، حدیث عمر اگر چند مختصر کردی. سپاس بر تو که در بندهای ابلیسی فرشته بودی و در دام مکر نفتادی. به بازجویی در دادگاه در زندان لا دقیقه آخر چو کوه استادی. حساب خویش نکردی به کارزار بزرگ، تمام عمر چو سرباز جان به کف رفتی. همیشه در صف یاران خلق جاویدی، اگرچه با تن رنجور خود ز صف رفتی. در آن دیار که روز است تیره و غمگین، مقام راحتی و جای شادکامی نیست. به خون نویسد هر روز شاه نام دیگر، سیاه کاری این دیو را تمامی نیست. به راه حزب چه پیگیر و بی توقع و مرد، به قول خویش چه پابند بوده ای پرویز. نمونه ایست حیات تو بهر نسل جوان، ایا مجاهد بی باک توده ای پرویز.
نوشباد به رزمندگان به مناسبت روز شهیدان حزب جنبش. در این بزم بزرگ رزم خواهم جام برگیرم، ثنای جانفشانان عدالت را سرگیرم. شمای دوستان خفته با 100 سرب در پیکر، شمای عمر خود را برده در زندان وحشت سر. زمانی نو رسد از راه، این بایای تاریخ است. از این رو آنچنان باشیم کن شایای تاریخ است. زمان چون ریسمانی دان که نه انجام آغازش، سراسر با شگفتی ها قرین سیر پر از رازش. بشر را زین رسن یک گز که ما بیش است در کف، مژه بر هم زنی سرمایه جان می شود مصرف. وگر در گور جای ماست رسم ما روا گردد، که کار آدمی باقی است بر جسمش فنا گردد. ولی در خورد این پیکار بودن کار آسان نیست، به گیتی کم کسی که از این ره خونین هراسان نیست. بر چرخش که در این قصه حیرت فزا یابی، نبردی سخت کوش و رنج خیز و پربلا یابی. اگر بر ژنده هستی است چنگ آزمند تو، نیاید هیچ خیر از خاطر راحت پسند تو. در این میدان مهنت رند عالم سوز می باید، کسی کو در نبرد عشق شد پیروز می باید. نمی بودند اگر این راستان آرمان پرور، نمی بود در عناد سخت این گردان نوآور. گر انسان در پس دیوار ترس و جهل بنشستی، ره خود سوی این اوج جهان بین کی گشودستی. سزا گفتن تو این گفتار را ارزندگی باشد، جنون قهرمانان عین عقل زندگی باشد. شمای خود پسندانی که بر خود را پرستارید، سزیدن نام انسان را نکاری خرد پندارید. حیات خیش را آراستن رزمیست بس مشکل، نه تنها در برون بلگاه خصم توست در دل. برای خیش سازی ضد خود هم رزم باید کرد، از اون آغاز ره عزم سفر را جزم باید کرد. تپیدن بهر سود خیش زین خود مبتذل‌تر نیست، تفاوت بین این هستی و هستی بهیمی چیست. برای مردمان بودن طریق این است وین پیداست، مرون را آدمی دان کو به سوی آدمی شیداست. ولی بنگاه کار است این جهان بر زاده آدم، خراج بخت را باید ستاند از چنگ این عالم. بباید کوههای مانع از راه طلب کندن، زمان را نیک سنجیدن ز چهرش پرده افکندن. زبان رنگ دانستن به راز سنگ پی بردن، فروغ مهر پالودن مسیر چرخ پیمودن. هزاران قصه نادیده دیدن سخت جان گشتن، به سختی پا فشردن اندک اندک پهلوان گشتن. توانا کردگار این تبار آدمی زاد است، که دستاورد او در خورد 100 دستش مریزاد است. از این کوشش ظفر زاید ندارم هیچ تردیدی، بگیتی در برافروزی منسان پاک خورشیدی. که خورشید فلک در جنب آن خار و زبون گردد، به پای آدمی کبر سماوی سرنگون گردد.
به شاعر شهید مرتضی کیوان. ای شاعری که شمع جوانیت شد خموش در زیر آسمان غمین سپید دم، بی شک نبود جان تو غافل ز سیر کار روزی که هشته‌ای به سبیل طلب قدم. قلبی که بود منبع الهام و شعر و راز از جور خصم شد گل پولاد مأمنش. چشمی که بود پر ز نگاهی زمان سنج آویخت مرگ پرده تاریز روزنش. طوفان وزید و شاخه نوخیز تو شکست و از باغ عمر برگ وجود تو شد جدا.
رفتی بدون دیار که زون بازگشت نیست. اون خاندان و خانه تهی شد ز کدخدا. پروانه‌ای که شیفته شمع روشن است، پروا ندارد اون که بسوزد وجود خویش. شاعر که هست عاشق انوار زندگی، تا گاه مرگ سر نکشد از سرود خویش. اون کس که شوربخت را خونده بر خطاست، زیرا نبرد راه سعادت سعادت است. زیبایی و جوانی و رزم تو شعر توست، اون شعر آخرین که سرودی شهادت است. امید. زیباتر از جهان امید ای دوست، در عالم وجود جهانی نیست. هر عرصه را بهار و خزانی هست، در عرصه امید خزانی نیست. 100 بار زهر یأس مرا می کشت، گر پاد زهر من نشدی امید. در تیرگی رنج رحم بنمود، بس شام تیره تابش این خورشید. تا اون زمان که شهپر بوم مرگ بر جایگاه من فکند سایه، در کارزار زندگیم بادا از جادوی امید بسی مایه. از میان ریگ‌ها و الماس‌ها ترانه خوابگونه. شریان رودها عضلات زمین را بارور می‌کنند و در سکوت کرکس‌ها و صخره‌ها باد به زبان امواج سخن می‌گوید. بیشه‌ها اونجا از خاموشی سرشارند و در صلح بیابان‌ها چکه شقایق وحشی می‌درخشد. بیدبن، عروساسا، سیل رام نشدنی گیسوان را بر گلکف‌های موج می‌پاشد و از ستیز موج و سنگ بر رشته گل‌ها و نیزه‌های ارغوانی گیاهان مشتی کبوتر بلورین میپرند و عطری که از آن برمیخیزد در ریشه‌های هستیم رخنه میکند. زمان زاینده، زمان دگرساز، زمان طوفان‌زا هر دم با پویه ابرها همراه است و تارهای سیمین باران بر سرونازهای همیشه جوان و بر ترقه‌های جنوبی که بر درخت انجیر نشستند و بر فریبای رؤیا رنگ بوته‌ها فرو می نشیند. شفق چشم افروز آمیخته با جیر جیر صبحگاهی از میان گله ستارگان برمیخیزد
همراه با باد خودسر و مستی آور که گیاهان را با پایبند ریشا به رقص می آورد. اونگه که روزی نو نطفه می بندد و در چوبهای خوشاهنگ زایش جوان هاست و ریشه در تاریکی زمین استخوان‌های سنگ را آسم می گسلد. به غرور به صلابت آن تسخر زنان به رنگین کمان لرزان در اوج رنگ پریده آسمان گام نغمه ناک خود را بر موران راهب بیشه و پرواز بنفشگون پروانه ها به نگاه گوگردی روباهان و دیدگان شراب‌آلود غزالان و بال مهربان پرستو می‌گذارد و تا فوج و عقابان در لاژورد و طلسم سپیده برف بر قله ها و دریاچه‌ای که بر پیشانی زمین می‌درخشد عکس می‌افتد. در شب زمین اونگه که در لجن مرموز مارها می‌خوابند و کرکس شاه آدمخواران در لانه می‌خزد و سراسر هستی در آب تیره تعمید می‌یابد و خاکستر فراموش را بر سر خاک لاله و تب گلهای زرد می‌پاشند. به تنهایی غرور آمیز قله ها می‌اندیشم، به راز بارآوری ابدی عناصر، به غبار بذرهای سبز. آه روز فرا می‌رسد، به ستونهای طلایی خورشید بر سیب مه‌آلود آب ترانه‌های شگرفی را بیدار می‌کنند که از آن تاریخی نو شکفته می‌شود. به غوغای شهبازها به آسمان برمیخیزد و فیروزه ها از ظلمت معدن می‌گریزند و کاهنان با چهره‌هایی به رنگ سبز وردخوانان خواستار نفوذ شبها در گنبدهای عقیقند. ولی اینجا برق شور دامنه هاست و شتاب موران بیابانی در غبار داغ و خفتن مرجان و غروب بر طلای غلات. به انسان چون پودی از تافته زمین شمشیر پولادین خود را بر راهبان می‌کوبد. نور با اشیاء در می‌آمیزد، ریشه ها را بلورین می‌کند و به هنگام بیدار شدن تزروان پرتوی جهان بر نقش و نگار ترمه ها می‌افتد و مانند توازن کندوها شهرها می‌رویند و از خم‌های بزرگ شراب شادمانی می‌آشامند، چون دودی که از افق غروب برخیزد یا چون آب صافی در شب زلال یا چون آشیانه تویی. از این مرز آسمان تا اون مرز با سینه گشاده به سوی بادها که از دریا می آیند ایستادم. خزانی ناگزیر از راه فرا می رسد. شب دیوارهای سیاه خود را بر من فرو می ریزد، ولی ناقوس روشن آب و غوغای شهرها از زیستن سخن می گویند، از انقلاب. آری رگ‌های ابدی سرنوشت از میان ریگ‌ها و الماس‌ها می گذرند.
این شعر در سال 1334 به مناسبت سقوط حکومت ملی دکتر محمد مصدق و تأسیس کنسورسیوم غارتگر نفت سروده شده. از آن بهار شوم که خون بود ژاله‌اش، سنبل نماند و جلوه باغ و چمن نماند. رنگین کمان عشق فرو مرد در افق، جز ابرهای تیره گلگون کفن نماند. امید را به معبد تزویر می کشند، جلاد روزگار برآرد از او دمار. بن مرغزار و نم گلهای رنگ رنگ تاراج رفت و خانه کژدم شد استمار. تا کوتوال قلعه ز بارو فتاده است، کشتی رهزنان گهر و گنج میبرد. بگدازد از مصائب ایام شمع من، خورشید من ز ظلمت کین رنج میبرد. حق را ز ترسناک هراسی به دل نبود، هر چندگاه جهانی به کام اوست. پندیست نغز و بهر من این پند را سرود، فرزانه شگرف که تاریخ ناموست. به استقبال غزل مولوی بگشای لب که قند فراوانم آرزوست. من گرد پای بسته و میدانم آرزوست، دریای لب خموشم و طغیانم آرزوست. در چنبر شکیب فرو کاست جان من، بال و پری به عرصه جولانم آرزوست. بس دیر شد ملال زمستان انتظار، غوغای رنگ خیز بهارانم آرزوست. خواندن به اوج بر سر بازارهای شهر، اون نغمه به جان شده پنهانم آرزوست. فرسودم از سرشک خود و شامگاه درد، صبح نجات و چهره خندانم آرزوست. بر ریگزار تفته لبان چاک از آتش، آهنگی از نوازش بارانم آرزوست. بس عقده بسته رنج در اعماق سینه‌های نک گره گشایی طوفانم آرزوست. روزی که بشکفد گل جان پرور برات، در مرغزار خرم ایرانم آرزوست. در این جهان که گرم ستیزند هست و نیست، پرسی اگر که زندگی ما برای چیست. گویم تو را که نیست برای قلندری، هنگامه زمان گذراندن به بیخودی، سر تا سر حیات گرفتن به سرسری. از بهر جمع خواسته و ساز و برگ نیست، از بهر مرگ و هستی اون سوی مرگ نیست. نی بهر ماتم است و نه از بهر اضطراب، نی تن زدن ز رنج و هراسیدن از عذاب. معنای زندگی است نه از شاخسار عمر با رعشه‌های بیم در آویختن به آز، خاری کشیدن از همه در گیر و دار عمر، از بهر اون که عمر شود اندکی دراز. معنای زندگی است نه آرامش خموش، نی بانگ های هوی به گرد وجود خیش، نی پا کشیدن از میدان کار و کوش، نی راه کار و کوش گزیدن به سوی خیش. معنای زندگی است نبردی که از آن نبرد، از بند وارهند کسانی که بندند، بهروزتر زیند کسانی که زندند.
زمین که گورگاه و زادگاه زندگان سرشتگاه بودنی است، چو اژدهای جادویی ز ژرفنای خود برآورد بساط نغز خرمی، سپس به کام در کشد هر آنچه بر بساط هشته بود، به باد مرگ می دهد هر آنچه را که کشته بود. به سوی اوست بازگشت برگ ها و غنچه ها، به سوی اوست بازگشت چشم ها و دست ها، از او بود رشته ها و گسست ها، به معبد شگرف اوست آخرین نشست ها. مشو غمین که این زمین ناامین، چو رهزنی به جاده های زندگی کند کمین، که تا تنی نهان کند به متن سرد خود. کنون که بر زمین روی روان، جوان کن از فروغ و زندگی. کنون که بر زمین چمی، دمی نمی ز اشک خود به خاک وی نثار کن. بر این زمین پیر گورگاه و زادگاه خود گذار کن. از او بخواه همتی که تا بر آن رونده ای، نپیچی از سبیل مردمی دمی. چو مرگ بی امان رسد ز راه چون درندگان، چنان روی به گور خود که از برش نرویدا گیاه لعنتی ز تو به زیر پای زندگان. زمین ز گنج نغز خود تو را نثار داده است، شگفتگی خرمی به هر بهار داده است. ز موج نیلگون بحر صید کن نصیب خود، به چرخ لاژورد دهر پر بکش به تیب خود. ز جادوی گیاه ها به دست کن طبیب خود. نه گورگاه کارگاه آدمی است این زمین، همو برادر تو مادر تو یاور تو است. سرای آشنای گرم مهر پرور تو است. بر این زمین عبث مرو، بیافرین بیافرین. سخنگو از دشواری پرش نخستین بر این شیارهای زرد و تشنه لب، بر این دشت سیم رنگ موجها، هنگامی که دریا فرا میخواند به کرانه‌های اسرار، به ستاره گم و بر فراز سر ابرهاست و در زیر پا گردابی است پیچان. تمام عمر گدازش و سوزش و تقطیر دردناک در انبیق تاریخ، به لالبازی شورها، به کشف حیرتخیز سرزمینها، به سفر ماجرایی در اشیا و پدیدها. در این آزمونها شکیب به نیروی گوارش خرد خود را سنجیدیم دشوار است. فریادمان در چکاچاک دشنای کین و خودخواهی گم می شد، ولی جوینده را حق است که بانگ کند. بگذارید اون را دیوارهای و گنگ و بتهای چوبینه نشنوند، عصبها و قلبها می شنوند.
مدام بر درهای بسته کوفتیم بگشایید، نوازنده چیره دستی در آن سو می نوازد. از نغمه‌اش لحظه های ستاره گون و اندیشه های شفاف فرو می پاشد. مانند رقص آبنوسی دختران سیاه پوست که زینت های طلا دارند. انسان ها و موج ها و شعله ها با آن بر می جهند. بگشایید. می خواهم همه مروارید های روان خود را در پایش نثار کنم. این همه دیدگان تابناک، لبان پرسنده که مانند نوارهای خونین در لرزشند. چه هستی شگفتی آدمی زاد. چرا به سوی معبد بزرگ خورشید نمی پوییم اگر برای خود نیستیم؟ از این دالان ذرات تا کوره الماس جستن کنیم، زیرا عذاب طلب ما را می پالاید و پایان تن آغاز روان است. اینجا شهری است پر از برزنهای سخنگو، جنگلی است انباشته از سایه‌های کبود، مرغزاری است آراسته به گل‌های محجوب، ارمغان پنجره‌های گشوده، ارمغان پلک‌های لرزنده. در کویر مرده فضا این واحه سرسبزی است، با نخلستان، کلبه‌های گالی پوش، قبیله‌های طربناک، ولی بادی بیرحم مانند رودخانه گلالود جاری است. پچپچه تاریک تفتین و تفرقه از خانه به خانه می رود. در بیشه های صنوبر، در دبستان های نو ساخته، شعله غضب‌آلود چون نیش افعی همه جا را می لیسد. تندیس ها و مرمرها در دود تلخ گم می شوند. کبوترها نغمه خود را در گلو می دزدند. آه انسان را دریابید ای دست هایی که خانه آزادی را راستید. به رغم ساطورهای خونچکان، به رغم گلهای سربین، این خانه را به خانه آرزوی دوستی بدل کنید. اعجاز فرزند باور است و مغناطیس خود را از رگه تلاش ها بر می مکد. صخره با گلسنگ های ملون، گذرنده با گیسوان شبه رنگ، چشمه با چیناب جیم و فام، افق سوزنده بر درختان مجعد، موج بی پایان تپه ها، همه سخت دلانگیز و سراپا تسلی و امید است. ولی در ژرفای شب پرش خفه شبکورهاست و جادویان شیشه زهر در آستین دشمن دگرگونی و نغمه‌اند. بر ماست که در این کشتی بادبانی بر سکان استوار بایستیم تا با گام خود فرسندی چنگ از راه آرزو را در نوردیم. با کاکایی ها با آسمان برخیزیم تا افقهای شنگرفی را سیر کنیم. زمان را دریابیم که جاودان نیستیم. زمان را دریابیم که در برابر آن پاسخگوییم. پس از طنین ناقوس کودکان همسرا سرود خود را آغاز کردند. شاه پرک‌ها به شنا درآمدند. سمندهای سپید در گلهای آبی تک و تازی موزون را آغاز کردند. نوار رنگین کمان در آستانی با ابرهای گسسته ظهور کرد. گویی بر قوس اسیری آن رسنبازهای نور بر می‌جهند. اینک افق دور مانند آینه شفاف است و شقایق سرخ را مروارید ژاله‌ها ستاره نشان کردند. زندگی سایه‌ای سرگردان، سخنان لغو یک دلغک، پنجه تدریجاً خفه کننده یک سرنوشت دشخیم، پرپر احتضار یک پروانه در تابش فرار آفتاب نیست. جویی جوینده است غلطان در ریگ‌های زرین، رزمنده با خزه‌ها و جلبک‌ها، همواره به سوی دریای فراخ نیلیفام می‌رود تا به بخشی از تاریخ بدل شود. در آن رزم و رنج تو امانند تا قلب تپنده را به سنگواری از لعل بدل کنند، به گنجور زمانه بسپرند. اون را زنگ و کپک و موریانه نمی جود. از اون آجری برای کاخ سرنوشت در سیاره لاجوردی ما می سازند. خوشبختی نه در متن زبور است، نه اون سوی مرگ، نه در شعله های شراب است، نه در برق سکه ها. خوشبختی نه خرافه عاجزان است، نه اساره خاری و بردگی دیگران. اون را این سوی مرگ با 3 صلاح اعجازگر کار و پیکار و همبستگی می سازند. ماه غبارآلود با چهره گچین از لای ابرها نور خود را چون شبح بر علفها و آبهای راکت می کشاند. خاطرها گاه نامطبوع مانند لمس زالوهای چرب چندشاور است.
چون ورزاهایی بودیم کلان که در گلهای چسبناک به زحمت می رفتیم. سه چهره داشتیم دیروز، امروز، فردا. یعنی جهان را در لحظات چرخش بزرگ، در لحظات تنش بزرگ، در لحظات سرنوشتیش دیدیم. غبار کسالت را از پیکر فرو روبیم، با امید به شعله‌های سحرگاهان در دل سکوت دلربای سپید دم محو شویم.